امشب در 24 توافق اسرائیل و حماس برای آتش‌بس بعد از 15 ماه جنگ. این توافق شامل آتش‌بس اولیه 6 هفته‌ای برای آزادی شماری از گروگان‌ها و خروج نیروهای اسرائیلی از مرکز غزه است. Iran and that regime is at its weakest point in recent memory, maybe ever. Their air defense. تأکید مارکو روبیو به جلوگیری از دستیابی ایران به سلاح هسته‌ای. گزینه ترامپ برای وزارت خارجه در کنگره گفته شاید تهران به خاطر ضعف فعلی به دنبال توافق باشه. و واکنش‌ها به مصاحبه پزشکیان با شبکه NBC آمریکا. او خواهان مذاکره با واشنگتن شده و تلاش جمهوری اسلامی برای ترور ترامپ رو تکذیب کرد. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. این یک خبر فوری است. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان برنامه رو با خبری فوری شروع می‌کنیم. بنابر گزارش‌ها حماس و اسرائیل به توافق آتش‌بس دست یافتند. رویترز به نقل از یک مقام آگاه گفته توافق غزه شامل مرحله آتش‌بس اولیه 6 هفته‌ای و آزادی گروگان هاست. این مقام گفته در مرحله اول ارتش اسرائیل به صورت تدریجی نیروهاش رو از مرکز غزه خارج می‌کنه و آوارگان فلسطینی به شمال غزه باز می‌گردند. حماس هم در مرحله اول آتش‌بس 33 گروگان از جمله همه زنان و مردان بالای 50 سال را آزاد میکنه. ترامپ هم در شبکه اجتماعی تروت سوشال گفته این توافق به زودی اعلام میشه. آقای ترامپ گفته با اسرائیل کار میکنه تا مطمئن بشه غزه هرگز تبدیل به پناهگاه امن تروریست‌ها نمیشه. همکارانم بابک اسحاقی از تل‌آویو و سمیرا قرایی از واشنگتن دی سی با ما هستند. با بابک شروع می‌کنم. بابک، میدونم که در سراسر اسرائیل در این 14 ماه گذشته بسیاری از شهروندان بی‌صبرانه منتظر آزادی گروگان‌ها بودند. واکنش‌های اولیه الان چطور هست به احتمال رسیدن به این توافق؟ احساسات فردا دوگانه هستش. 446 روز از 7 اکتبری که افراد حماس وارد اسرائیل شدن و دست به کشتار پیر و کودک و جوان که زدن میگذره. 446 روزی که در غزه هم ویرانی‌های عظیمی حاصل از جنگ پس از آن به وجود اومده، کشته‌ها و زخمی‌های بسیاری به بار گذاشته، تا اینکه امروز هم حماس و هم اسرائیل اعلام کردند که به یک توافق آتش‌بس دست پیدا کردند. اسرائیل نام این توافق را بالهای آزادی گذاشته و قرار هستش که از شنبه و یا یک شنبه اولین گروه گروگان‌ها که همانطوری که گفتی زنها، بیماران و سالمندان هستند آزاد بشن. قرار هست فردا ساعت 11 صبح کابینه سیاسی امنیتی اسرائیل تشکیل جلسه بده. پس از آن جلسه دولت را خواهیم داشت که در اون قرار هستش که این توافق را تصویب کنند. به نظر نمیاد که بنگویر و اسموتریچ، دو تن از رهبران گروه‌های راستگرا که شدیداً مخالف این توافق هستند، در این مرحله برای نتانیاهو دردسر درست بکنند و به نظر میاد که این توافق به سوی عملی شدن پیش میره. اما آنچه که بسیار مهم هست مرحله دوم هستش که اسرائیل میخواهد در این مرحله اگر حماس همچنان بر حکومت بماند به جنگ بازگردد. دقایقی پیش یکی از افراد و رهبران حماس در قطر میگوید که از آمریکا و همچنین مصر و قطر ما ضمانت‌هایی گرفتیم که اسرائیل دیگر به جنگ باز نخواهد گشت. این دقیقاً آنچه هستش که نتانیاهو را به هیچ عنوان قبول نمی‌کنه. همچنین بیرون رفتن از کریدور فیلادلفی که بین مرز غزه و مصر هست و از اونجا بیشتر سلاح‌ها وارد غزه شده تا کنون، جایی هستش که اسرائیل نمیخواد اون را به این راحتی ها از بین ببره. مسئله دیگر مسئله زمین‌های حائل بین مرز اسرائیل و غزه هستش که حدود 1 کیلومتر در حال حاضر هستش. اسرائیل نمیخواد که در طول مرز این 1 کیلومتر را خالی بکنه. مشکلات در مرحله دوم بسیار زیاد هست، اما گام اول بسیار بسیار مهم هستش، به ویژه برای خانواده‌های گروگان‌ها. امروز من تمامی روز را در میدان گروگان‌ها در تل‌آویو بودم و اشک شوقی که خانواده‌ها از امکان دیدار فرزندانشون
خانوادهشون میریختن را با چشمای خودم دیدم. بسیار امیدوار بودن، اما نگران از اینکه در این مرحله همه گروگان‌ها آزاد نمیشن. خانواده هایی که ممکن بود با هم تمام این مدت بودن، حال یکی چون که پسرش در گروگان هستش آزاد نمیشه، اما دیگری چون که دخترش در اونجا هست آزاد میشن. در بین گروگان هایی که باید آزاد بشن خانواده بیبس هم هستن، خانواده موقرمیزی ها که مشهور هستن و یک کودک 5 ساله، یک کودک 1 ساله، مادر و پدر. حماس میگوید که 3 تن از اونها، یعنی کودک و 2 کودک و مادر کشته شدن، ولی پدر زنده هستش. اما اسرائیل هنوز اطلاع دقیقی از این موضوع ندارد. همه در اسرائیل منتظر هستند که ببینن سرنوشت این کودکان موسرخ به کجا انجامیده. اما در کنار اون قرار هستش که بیمارانی که در 1 سال و 4 ماه در اسارت هستند، پیرمردان و پیرزنانی که در اونجا هستند، همچنین زنان و دختران سرباز هم آزاد بشن. در مقابل هر دختر سرباز 50 فلسطینی، در مقابل هر شهروند اسرائیلی که سرباز نیستش 30 فلسطینی در 6 هفته آزاد خواهند شد. حدود 1600 زندانی فلسطینی از زندانهای اسرائیل خارج خواهد شد. بسیاری از اونها تروریست هایی هستند که به خاطر کشتن بسیاری از شهروندان اسرائیلی هر کدام چندین بار حبس ابد گرفتن و اکنون اونها آزاد خواهند شد. سمیرا، هنوز 5 روزی تا تحریف ترامپ باقی مونده، ولی به نظر میرسه که بخش قابل توجهی از اعتبار این مذاکره و توافق احتمالی رو همه متوجه دولت هنوز روی کار نیامده او میدونن. همینطوره، دقیقاً همینطوره. 5 روز دیگه بایدن از کاخ سفید میره، آقای ترامپ وارد کاخ سفید میشه و همین الان در رسانه‌های ایالات متحده اگر نگاه بکنیم به نقل از یک دیپلمات آگاه زدند که این توافق به خاطر فشارهای آقای ترامپ مشخصاً بر دولت اسرائیل هست که انجام شده. گفته میشه که این توافق بسیار شبیه آن چیزی است که آقای بایدن در ماه می پیشنهاد داده بود و الان ما داریم میبینیم. یعنی 1 هفته مانده به آغاز کار دولت تازه است که طرفین قبول کردند. یعنی به خاطر فشارهایی که آقای ترامپ وارد کرده بر طرفین مذاکره و ضعفی که حماس در این ماه‌ها دچار شده است که الان داریم می‌بینیم که این توافق به سرانجام رسیده. تعداد سفرهایی که در این 15 ماه انجام شد از طرف مقام‌های ایالات متحده به منطقه از شمارش خارج است. یعنی کسانی که نمایندگانی که آقای بایدن می‌فرستاد، آقای هاکستین نماینده خودش در خاورمیانه، برت مکرک نماینده خودش در خاورمیانه، آقای بیل برنز رئیس CIA، خود آقای بلینکن نزدیک به 12 سفر تمامی اینها رو انجام دادن. تا الان 5 روز مانده به ورود آقای ترامپ ما ببینیم که این اتفاق افتاده، هرچند که یک اتفاق تاریخی هست اینجا در صحنه سیاست داخلی ایالات متحده و اون هم همکاری بسیار نزدیک کسانی است از دولت مستقر، دولت فعلی و دولتی که روی کار خواهد آمد. یعنی آقای ویتکوف که نماینده آقای ترامپ هست در امور خاورمیانه یک همکاری بسیار نزدیک با برت مکرک که نماینده آقای بایدن داشته. این دو در سفرها با هم بودن، در چند هفته اخیر با هم همکاری تنگاتنگی داشتند و خب الان شاهد این هستیم که این توافق به سرانجام برسه. آقای ترامپ خیلی زودتر از آقای بایدن به این توافق واکنش نشون داد. ما هنوز انتظار داریم که آقای بایدن امروز بیاد سخنرانی رو انجام بده. قرار هست که ملت آمریکا رو خطاب قرار بده، بیاد یک سخنرانی تلویزیونی انجام بده. اما خیلی زودتر از اون آقای ترامپ آمد در شبکه اجتماعی خودش تروث راجبش نوشت و گفت آمدن من و انتخاب من در ماه نوامبر هست که این پیام رو به جهان داد که ما از طریق قدرت میخوایم صلح رو برقرار بکنیم و ماحصلش هم همین توافقی که انجام شده. 2 نکته مهمی که آقای ترامپ در توییتاش نوشته، یکی این هست که نمیگذاریم غزه دوباره بشه بهشت برین تروریستا. این رو میشه خیلی تفسیر و تعبیر کرد منظورشون چه هست از این
اینکه اجازه ندند که دوباره بخواد در غزه حماس سر کار باشه. همین الان دولت بایدن هم بارها گفته که هرگز ما برنمیگردیم به قبل 7 اکتبر که حماس بخواد در غزه کاری باشه. بحث دیگر پیمان ابراهیم هست. آقای ترامپ میگه که از این مومنتوم، از این فرصت الان استفاده میکنیم و میخوایم بریم به این سمت که پیمان ابراهیم رو بیشتر و بیشتر بکنیم، قوی‌تر بکنیم. یک نکته کوتاه رو هم بگم فرداد، الان در رسانه‌های آمریکا قیاس جالبی رو دارن انجام میدن. هفته آخر دولت کارتر آزادی گروگان‌های آمریکایی، هفته آخر دولت بایدن و آزادی این گروگان‌های فلسطینی، این قیاس رو الان دارن زیاد انجام میدن. ممنونم از هر دوی شما، سمیرا قرایی از واشنگتن دی سی و بابک اسحاقی در تل‌آویو. شکریا برادوس، پژوهشگر امنیت بین‌الملل و سیاست خارجی از واشنگتن و مرداد فرهمند، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از استانبول به ما پیوستند. خانم برادوس، چقدر حائز اهمیت است رسیدن به این توافق بعد از 14 ماه و چه معنی خواهد داشت هم برای طرف اسرائیلی هم برای حماس؟ خب مطمئنم خیلی پیشرفت خیلی بزرگیه، هم برای خانواده گروگان‌های اسرائیلی هم برای آینده غزه. ولی من این توافق رو توافق شکننده‌ای به نظرم خواهیم دید، چون که بر حسب اون آخرین درخواستی که حماس خواسته از اسرائیل برای اینکه در مورد کریدور فیلادلفی به نتیجه برسه و اینکه خب حماس و الجزیره که از حماس حمایت میکنه، کانال قطری، در مورد این صحبت میکنن که باید تمام توافقات شده IDF از تمام غزه خارج بشه. یعنی یک مواردی داره بحث میشه از طرف هر کدوم از طرفین. بعدن استیتمنت یا بیانیه آفیس نتانیاهو رو داشتیم که هنوز جزئیات مونده که ما بدونیم در مورد این جزئیات چگونه خواهد بود و چرا این قبل از اینکه حتی به توافق برسن. من فوکوسم یا دقتم بر حسب همین نکته بود که به نظر من فیلادلفی برای هم حماس مهمه هم برای اسرائیل. چون اگه توافق اینجا صورت بگیره، حالا بماند در مورد گروگان‌ها صحبت خواهیم کرد که خب این گروگان‌ها در مقابل زندانیای حماس که آزاد خواهند شد صورت خواهد گرفت. ولی این کریدور چرا مهمه؟ چون که آینده، یعنی اجازه میده که یک نفسی دوباره به حماس داده بشه که بتونه دوباره عضوگیری کنه، دوباره قدرت بگیره. از یه طرف اسرائیل اینو میدونه و نمیخواد این کریدور رو خالی کنه و حماس هم با دانستن چنین چیزی الان داره چون این شرطایی رو میذاره. برای همین من میگم شکننده خواهد بود. ولی چیزی که الان هم هست شکنندگی رو بیشتر میکنه در مورد اون زندانی‌های حماس، زندانی‌های فلسطینی است که حماس درخواست میکنه اینها آزاد بشن در مقابل هر کدوم از این گروگان‌هایی که اسرائیلی که در دست حماس هستن، از این 30 نفری که قرار آزاد بشن. و اسرائیل از این شرط و شروط گذاشته. خب یک اسامی رو گذاشته که اونها رو به عنوان خطرناک‌ترین زندانی‌های حماس در زندان‌های اسرائیل گذاشته و قرار نیست این اشخاص آزاد بشن. یا شرطی گذاشتن اگر اشخاصی هم که آزاد میشن در این لیست باید به خارج از چه سرزمین‌های فلسطینی چه در خارج از غزه به کشورهای دیگری بروند که احتمال خیلی زیاد کشورهای دیگر ترکیه خواهد بود. و اینجا نشون میده که چقدر پیچیدگی. درسته خوشحالیم که توافقی صورت گرفته و آتش بسی برای مردم غیر نظامی و مردم جنگ زده فلسطین وجود داره، ولی چقدر این توافق به نتیجه خواهد رسید من اینجا خیلی خوشبین نیستم. آقای فرهمند، یکی از نقاطی که بنیامین نتانیاهو خیلی روش تاکید داشت نابودی کامل حماس بود. الان از زمزمه‌های اولیه‌ای که از این توافق به گوش میرسه به نظر میرسه که تخلیه یا دست کم تخلیه نسبی از غزه یکی از بخش‌های این توافق هست. اگر واقعا چنین باشه آیا این به معنی احتمال احیای دوباره حماس نخواهد بود؟ ببینید این الان دارند خیلی ها جشن میگیرند در پهنه کشورهای عربی، کشورهای مسلمان، حتی در ایران هواداران حماس، هواداران جمهوری اسلامی اعلان پیروزی کردند. گفتند که حماس بعد از بیش از 15 ماه ایستادگی سرانجام پیروز شد. به این دلیل که این آتشبس، این توافق آتشبس در ماه‌های گذشته هم بود، یعنی بارها بر سرش بحث شده بود ولی سرانجام دو طرف بر سرش به نتیجه نرسیدند. یعنی اسرائیل قبول نمی‌کرد چون این طرحی رو و الان اسرائیل در واقع گامی به عقب برداشته با پذیرفتن این توافق آتشبس و از همین روز که حماس این رو برای خودش پیروزی میدونه. اگر که این توافق به مرحله عمل برسه، خب 6 هفته آتشبس دوران به نسبت طولانیه برای حماس. اینکه 1600 نفر آزاد میشن از فلسطینی ها اون هم یک موفقیت بزرگیه و در این مدت میتونه حماس شاید نه از نظر تسلیحات
از نظری که بتونه در یک وضعیت از لحاظ تدارکاتی، وضعیت زیستی در یک وضعیت بهتری قرار بگیره پیشرفت خواهد کرد. هرچند من بعید میدونم که 2 مرتبه بخواد خود حماس هم حتی علاقه‌مند باشه که 2 مرتبه با اسرائیل وارد جنگ بشه، ولی اگر از این سو نگاه بکنیم به هر حال فعلا در مورد اینکه آیا حماس در غزه خواهد ماند یا چگونه خواهد ماند یا چه نیرویی میخواد جایگزینش بشه یا اینکه اسرائیلی‌ها بخوان در غزه باقی بمونن، در این مورد هنوز چیزی پیش بینی نشده یا حداقل ما خبر نداریم از اون از میدان اطلاعاتی که بیرون اومده. ولی فعلا همین مقداری که قراری که ارتش اسرائیل عقب نشینی کنه از مواضعش در غزه و این مدت آتش بس، آزادی زندانیان، این خودش برای حماس پیروزی بزرگیه، ولی نمیشه این رو یک پیروزی پایداری قلمداد کرد. اگر شاید 7 ماه پیش مثلا بود، بله، یک برای نه تنها حماس بلکه برای یک محور که موسوم محور مقاومت پیروزی بود، ولی الان مسئله این هستش که اون محور مقاومت به میزان زیادی از میان رفته و آنچه میمانه این است که حماس بتونه که ادامه حیات بده در غزه و شاید راهی پیدا کنه که بعد از این 6 هفته آتش بس هم به نوعی حضورش در غزه ادامه پیدا بکنه. اما در نبود نیروی پشتیبان خارجی ادامه قدرت حماس در غزه به راحتی امکان پذیر نخواهد بود و این نیروی پشتیبان خارجی در وهله اول ایران بود که الان به نظر نمی‌رسید که بتونه مانند گذشته حامی حماس باشه. حزب الله لبنان بود و دیگر گروه‌های متشکل شکل گرفته در این محور مقاومت. در نتیجه به نوعی از لحاظ تبلیغاتی برای حماس پیروزی بزرگی است، ولی اگر که بخوایم به افق دورتر نگاه بکنیم خیر به نظر نمی‌رسه که در نهایت بعدها اگر برگردیم نگاه بکنیم به این روز، این رو بتونیم خیلی پیروزی برای حماس به حساب بیاریم. خانم برادوس، میدونم که ابراز بدبینی کردید به پایدار ماندن این توافق، ولی حالا با فرض اینکه دست کم تا اندازه توافق به نتیجه برسه، فردای این توافق چه وضعیتی برای غزه میشه متصور شد؟ من اونو به عنوان یه پیروزی برای حماس در نظر نمیگیرم، چون که به نظر من حماس اگر در نظر بگیم قبل از 7 اکتبر و الان موقعیتی که الان داره فقط میخواد یه آتش بس باشه، همونطور که توضیح دادم سعی کردن، الان هم سعی میکنن نشون بدن که یک پیروزی بزرگ این سیاستی که خب محور مقاومتی که جمهوری اسلامی حمایت میکنه همیشه پیروز اینجا شکست نمیخورن. ولی به نظر من شکست خیلی بزرگیه که شما از حقوقی که قرار بود 7 اکتبر برای مردم فلسطین بیاره و قضیه فلسطین رو بیاره رو میز جامعه جهانی، چیزی که از طوفان اقصی شروع کردن، گفتن خب فلسطین فراموش شده بود، ما می‌خواستیم فلسطین بیاد روی گفتگوهای جهانی و تمام توجه به فلسطین بیاد تا حقوق مردم فلسطین بهشون برسه. الان ببینید فلسطینی‌ها کجای این قضیه جهانی هستن و اینجا این خودش یک شکست بزرگیه. چند سال قضیه فلسطین رو عقب کشوندن، حتی ترس این وجود داره که ممکنه اصلا دولت ترامپ اصلا موضوع 2 دولتی رو دیگه قبول نکنه. الان این قضیه است که داره بحث و بیشتر میبره جلو که نگرانی مردم فلسطین هست الان برای این قضیه. ولی اینکه میپرسید آینده قضیه چگونه خواهد بود، تغییراتی که به نظر من در سوریه رخ داده و شکست خب آقای فرمان گفتن جمهوری اسلامی خورده و محور مقاومتش باعث شده یک تغییرات صورت بگیره از کشورهایی که در منطقه هستن بتونن نقش بازی کنن در غزه. منظورم از این کشورها کدومه؟ اگه فقط نزدیکش مصر در نظر بگیریم، مصری که به نظر من متفاوت از قبل از سقوط بشار اسد و قبل از سقوط آزادی، اگر اسمشو بذاریم آزادی سوریه، مصر نقش به نظر من یک همپیمان آنچنانی نبود در مقابل آمریکایی که کمک‌های نظامیشو از آمریکا میگیره. حتی خب دلایلی هم وجود داشته، با روسیه همکاری کرده به خاطر اینکه فکر می‌کردن روس‌ها که بشار اسد رو در قدرت گذاشتن اگر تهدیدی علیه این حکومت درست بشه خب روس‌ها به کمکش میان، جوری که به کمک بشار اسد اومدن. ولی بار رفتن روسیه و تنها گذاشتن مصر سعی خواهد که به نظر من سیاستی رو دنبال خواهد کرد که بیشتر به طرف آمریکا و به طرف اسرائیل خواهد بود، مخصوصا تهدیدایی که الان می‌بینیم خب سیسی رو تهدید میکنه در قاهره و این یکی از به نظر من جنبه‌هایی که باید نگاه کرد که سیاست مصر که مهمه اینجا، مصری که الان میدونیم خب سعی کرده گروه‌های فلسطینی رو دعوت کنه و بتونه یک اتحادی رو بین این گروه‌ها تشکیل بده، چه گروه‌های
گروه‌هایی از حماس چه گروه‌های فتح که بتونه یک اداره‌ای برای آینده غزه اینجا به وجود بیاره که می‌دونیم خب به نتیجه نرسیده. خب فتح نمیخواد با حماس همکاری کنه اونجا. این سعی و تلاشی که داره مصر نشون میده. از یک طرف کشورهای دیگه ما عربستان رو خواهیم داشت که مطمئنا میخواد نقش بزرگتری رو بازی کنه. عربستانی که به نظر من داره سعی میکنه حتی وارد سوریه بشه که سوریه رو برای قطر نذاره که قطر قدرتش رو بیشتر کنه. عربستانی که میدونه حماس رو همیشه قطر حمایت کرده و قطری که میخواد بیشتر وارد آینده غزه بشه و اسرائیل و آمریکا میخوان عربستان وارد بشه و اینجا به نظر من یک راهی رو باز میکنه، یک امیدی رو باز میکنه که آینده غزه برای آتش بس دائم به وجود بیاد. اون شرطی که ما شاید در آینده خواهیم دید که اسرائیلی‌ها میخوان که توافقی با عربستان داشته باشن. توافقات بین عربستان و اسرائیل خواهد بود که به نظر من منطقه رو به طرف یک توافق ثابت‌تری خواهد رسوند. ممنونم از هر دوی شما. شکریا برادوس، پژوهشگر امنیت بین‌الملل و سیاست خارجی از واشنگتن و مرداد فرهمند، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از استانبول. این یک خبر فوری است. یک خبر فوری دیگه داریم. به گزارش نیویورک تایمز، ایلان ماسک گفته برای کمک به آزادی چچلیا سالا، زندانی ایتالیایی در ایران مداخله کرده و با سفیر جمهوری اسلامی در سازمان ملل برای آزادی این روزنامه‌نگار مذاکره کرده. گزارش میگه دو مقام ایرانی که یکی از اونها از دیپلمات‌های ارشد وزارت خارجه است، گفتگوی آقای ماسک با سفیر جمهوری اسلامی در سازمان ملل یعنی امیر سعید ایروانی رو تایید کردند. پیشتر هم نیویورک تایمز از دیدار نماینده ایران در سازمان ملل با ایلان ماسک خبر داده بود. مارکو روبیو، نامزد وزارت خارجه آمریکا در دولت دونالد ترامپ، در جلسه تاییدیه خودش در کنگره بر تمایز بین رژیم و مردم ایران تاکید کرده و گفته رژیم حاکم بر ایران نماینده واقعی مردم این کشور و تاریخ اون نیست. آقای روبیو گفته کشورهای اروپایی باید نسبت به نقض توافق هسته‌ای از سوی ایران اقدام کنند و نباید اجازه داد تهران به توانایی ساخت سلاح هسته‌ای یا تقویت قدرت نظامی تهدیدآمیز دست پیدا بکنه. به گفته مارکو روبیو، جمهوری اسلامی با بحران‌های داخلی مواجهه و از اهداف منطقه‌ایش باز مونده، اما همچنان تهدیدی جدی برای امنیت منطقه و جهان به حساب میاد. بریم به کنگره آمریکا، همراه بشیم با خبرنگارمون آرش علایی. آرش، یکی از حرفایی که به نظر خیلی به خصوص برای ایرانی‌ها جلب توجه کرده اینه که آقای روبیو حرف از این میزنه که شاید هیچ کشوری به اندازه جمهوری اسلامی ایران نباشه که اینقدر بین مردمش و حاکمانش اختلاف وجود داره. و آقای روبیو میدونیم نامزدی است که برای پست وزارت امور خارجه ترامپ معرفی شده است. خودشون سناتور بودن، در کمیته روابط خارجی مدت‌ها عضو بودن و امروز هم در کمیته روابط خارجی سنا داشتن، ازشون سوال میشد در مورد سیاست‌های دولت ترامپ. هنوز هم این یک جلسه بسیار طولانی است، فکر کنم هنوز هم ادامه دارد و داستان این است که بخش خیلی کوچکیش مربوط به جمهوری اسلامی فرداد. واقعیت این است که جمهوری اسلامی انقدر ضعیف شده است و تحقیر شده است و انقدر در دنیا واقعا هیچ عددی به حساب نمی آید که سوالات بسیار دیگری داشتن سناتورها در مورد بقیه جاهای دنیا، اوکراین، چین، وضعیت تجارت با مکزیک، با کانادا، داستان گرینلند، داستان پاناما. اینا الان همشون قبل از و بیشتر از مسئله جمهوری اسلامی و تهدیدات جمهوری اسلامی بودن که نشون دهنده این است که واقعا چقدر خار و خفیف شده از جمهوری اسلامی که حتی تهدیدی همونجوری به حساب نمی آید. فقط یک جا ما دیدیم در کل این چند ساعت وقتی راجع به مسائل سیاست خارجی صحبت میشد، سناتور دینز از ایالت مونتانا یک سوالی پرسید در مورد جمهوری اسلامی و حمایت‌های جمهوری اسلامی از گروه‌های نیابتیش و غالب سوال هم در واقع زاویه غالب سوال هم این بود که دولت بایدن 3 سال از 4 سال است اجازه می‌دهد جمهوری اسلامی نفت بخرد. این نفت رو جمهوری اسلامی کجا خرج کرده است؟ و اونجا بود که آقای مارکو روبیو به تفصیل رفت توضیح داد. ببین نکته این است که منی که الان خبرنگاری که در ایران زاده شدم اینو نگاه می‌کنم این جلسه رو، خیلی از این سناتورها رو بارها من دیدم باهاشون صحبت کردم. بارها و بارها از اینها سوال می شود راجع به چین، راجع به روسیه، راجع به کشورهای دیگه. شما نمی بینید
هیچ کدوم از این سناتورها رو که بیان بگوین خب مردم روسیه با روسیه خودشون متفاوتن یا مردم چین با چین متفاوتن. اما امروز دیدیم سناتور روبیو پاشو از این حدم فراتر گذاشت و این توضیح کاملی داد در مورد تفاوت مردم ایران و حکومت ایران. به بخشایی از صحبت‌های سناتور روبیو در جلسه امروز گوش کنید. رژیم ایران در ضعیف‌ترین وضعیت خود در سالهای اخیر یا شاید حتی در تمام دورانش قرار دارد. پدافند هواییشان آسیب دیده و جاه طلبه هایشان برای ایجاد هلال شیعی و شدت مختل شده است. در لبنان و سوریه حضورشان محدود یا برچیده شده است. اقتصادشان در حال فروپاشی است و قطعی برق روزانه بین 6 تا 12 ساعت ادامه دارد. آنها در آستانه قطعی یارانه‌های انرژی هستند که در میان مردم بسیار محبوب است و چنین اقدامی قطعاً نارضایتی زیادی ایجاد خواهد کرد. بنابراین در وضعیت دشواری قرار دارند. آنچه باید با دقت انجام دهیم این است که درک کنیم در درون این رژیم احتمالاً دو دیدگاه متفاوت وجود دارد. یک گروه ممکن است بگویند الان زمان پیدا کردن راه خروج است، نه به این دلیل که می‌خواهند تغییر کنند، بلکه به این دلیل که در شرایط سختی قرار دارند و نیاز به وقت کشی دارند. گروه دیگر ممکن است معتقد باشند الان زمان اثبات توانایی هسته‌ای ماست. آنها ممکن است بخواهند اورانیوم را از 60% به 90% غنی‌سازی کرده و جلو بروند، با این باور که این کار از اقدام خارجی علیهشان جلوگیری خواهد کرد. در آستانه لحظات حساسی قرار داریم که باید با درک درست با آن نزدیک شویم. آقای سناتور روبیو در واقع داشت توضیح میداد اونجا که این موقعیتی که الان به وجود اومده است در خاورمیانه 90 روز پیش وجود نداشت. 90 روز پیش سوریه هنوز دست بشار اسد بود، هنوز قدرتی داشت، حزب الله و خیلی‌ها می‌ترسیدن. در عرض 90 روز این تقریبا کاملا ورق برگشته است به ضرر جمهوری اسلامی و شنیدید سناتور کاملا میداند مشکلات اقتصادی کجاست، جمهوری اسلامی کجا پولها را هدر داده است، کجاها جمهوری اسلامی ضربه پذیر است و الان همین تلاشایی که جمهوری اسلامی میکند، عباس عراقچی پیغام پسخوان میداد، به نوعی در حال التماس کردن برای مذاکره هستند. از صحبت‌های سناتور روبیو میشود فهمید که خیلی آمریکایی‌ها، حداقل دولت ترامپ، خیلی عجله‌ای برای مذاکره ندارد، بلکه میخواد با دید باز و با یک موقعیتی که بتواند کل خاورمیانه رو به صلح بازگرداند، اون هم صلح طولانی مدت. در اون صورت ممکن است که دولت ترامپ بشیند سر میز با جمهوری اسلامی مذاکره کند. ممنونم از تو همکارم آرش علایی در کنگره آمریکا. مسعود پزشکیان رئیس جمهوری ایران در مصاحبه دیشبش با شبکه MBC نیوز گفته ایران هرگز به دنبال ترور دونالد ترامپ نبوده و در آینده هم چنین کاری نخواهد کرد. او گفته که تهران به دنبال مذاکره با واشنگتنه. بهنام طالبلو پژوهشگر ارشد در بنیاد دفاع از دموکراسی از لندن به ما پیوسته. آقای طالبلو ممنونم که دعوت ما رو پذیرفتید. دیگه از زمزمه و سیگنال فراتر رفته. علنا مقامات جمهوری اسلامی دارن میگن که حاضرن با دولت جدید آمریکا مذاکره بکنن. چقدر فکر میکنید که در واشنگتن همچنین استقبالی از یک مذاکره احتمالی صورت خواهد گرفت بعد از روی کار اومدن آقای ترامپ؟ ممنون از دعوتتون فرداد خان. خب ببینید این یک نماد ضعف دولت جمهوری اسلامی. اگه ما یادمون باشه سال 2019 کلی نخست وزیر اون موقع شینزو آبه از طریق ژاپن سعی کرد پادرمیونی بکنه، سعی کرد یک ارتباط پشت پرده ای ایجاد کنه بین دولت دونالد ترامپ و بین جمهوری اسلامی و خامنه ای. این رو رد کرده بود، چندین بار این رو رد کرده بود و حرف دولت مردان جمهوری اسلامی همین بود که نمیخوان با چنین آدمی مذاکره کنن و اونم قبل از اتفاقا کشته شدن قاسم سلیمانی بود. ببینید وقتی جمهوری اسلامی رو تحت فشار میذاری موضعش رو عوض میکنه. دولت مردان دولت آینده دونالد ترامپ باید این رو بدونن و باید در این دامی که آقای پزشکیان که بخشی از همین دولت خامنه ایه نیفتن و بدونن که میتونن جمهوری اسلامی رو کاملا به اون سمت ببرن که حاکی از همون مثال معروف 1988 خمینی بود که اینا رو وادار کنیم به جام زهر رو نوشیدن، یعنی خل سلاح تمام. اگه دونالد ترامپ دنبال یه توافق کوتاه مدت مانند برجام یا چیزی بدتر از برجام باشه، واقعا استفاده نادرست از این فرصت تاریخیه.
از رویکرد خودش، اطرافیانش، چهرهایی که برای وزارت خارجه، وزارت دفاع انتخاب کرده و مشاورانی مثل ایلان ماسک، تصور شما چه است؟ دولت دوم آقای ترامپ به دنبال چه خواهد بود در ایران؟ به نظر من، این البته نظر منه و ببینیم اون نظر چقدر با واقعیت همسوه. وقتی دونالد ترامپ بیاد سر کار، به نظر من طبیعتا میرن سراغ فشار حد اکثری، راوند دوم به اصطلاح. تمام آدمایی که دارن میرن سمت دولت ایشون، آقای مایک والتز، آقای مارکو روبیو، آقای هگست، هم طرفدار ملت ایران یعنی مردم ایران هستن. موضعی درستی به نظر من دارن، یعنی فرق بین ملت و اون دولت، و مهمتر حامی سیاست فشار حد اکثری و شدت عمل علیه جمهوری اسلامی هم در منطقه هم در خود ایران هستند. این چیزا خوبه، ولی به نظر من مهمترین فردی در این دولت خود دونالد ترامپه. و اگه ما رجوع کنیم به تاریخ، نگاه کنیم که زمانی که دونالد ترامپ داشت کمپین می‌کرد در سال 2015، یک فرق عظیمی بین خود دونالد ترامپ اون موقع و رقبای دیگه ریپابلیکن ایشون بود که اون میگفت من قراردادهای بدی میخرم تبدیل میکنم به قرارداد خوب، و این یک خط مستقیم بود بین کمپین 2015-2016 ایشون تا 4 سال ریاست جمهوری، اون 4 سال بعد از ریاست جمهوری و سالهای کمپین که الان میرسیم به 2015. یعنی به نظر من خود دونالد ترامپ میخواد جمهوری اسلامی رو ببره به سمت یک نوع معامله‌ای، و این خبر جدیدی که شما الان فاش کردید راجع به ایلان ماسک و یک ارتباط پشت پرده، حاکی از اینه که سیاست فشار حد اکثری قرار ابزاری استفاده بشه، ولی به چه نوع توافق هنوز اون مونده. در دور قبلی دولت آقای ترامپ هم چهرهایی بودن که رویکرد تندتری در مقابل تهران داشتن، مثل مشاور امنیت ملی قبلی او، و الان هم کسانی مثل مارکو روبیو که همین کمی پیشتر سخنرانیش رو در کنگره دیدیم رویکرد نسبتاً تندی در مقابل تهران دارن. اما دیدیم که خیلی اوقات آقای ترامپ حرف از این میزنه که به دنبال جنگ نیست، به دنبال مداخله خارجی نیست. خیلی از جمهوری خواهان حتی او رو منزوی‌گرا میبینند. چقدر فکر میکنید که همین ممکنه باعث یک تنشی بین خود او و مثلا اطرافیانش مثل مارکو روبیو بشه در مقابل تهران؟ اتفاقا وقتی داشتین این سوالو مطرح می‌کردی، یاد یه مصاحبه دیگه بین خودمون بودم که گفتم تمام این افرادی که قرار بیان رو صحنه تاریخ مصرف دارن و دقیقاً همون تناقضایی رو ایجاد میکنن در سیاست خارجی آمریکا به نحوه بوروکراتیک، که شاید یه کسی بگه که خب اگه دنبال شدت عمل نیستیم در منطقه، خب چرا سیاست فشار حد اکثری رو پیاده میکنیم؟ از این تناقضا قرار به نظر من در ترم دومم باشه، ولی به نظر من عکس العمل، یعنی عکس العمل خود دولت جمهوری اسلامی به سیاست فشار حد اکثری و نیروهای دیگه که میتونن فشار ایجاد کنن، مثل دولت اسرائیل، مثل خود مردم ایران، مثل خود رویکرد دولت اروپایی، دیگران رو دست کم نگیریم در تغییر یا ادامه همین مسیر دولت دونالد ترامپ. ممنونم از شما. بهنام طالبلو، پژوهشگر ارشد در بنیاد دفاع از دموکراسی که از لندن به ما پیوستند. کارشناسان حقوق بشری سازمان ملل با ابراز نگرانی شدید از تایید حکم اعدام پخشان عزیزی، زندانی سیاسی کرد از جمهوری اسلامی، خواستند فوراً حکم این امدادگر رو لغو کنه و به آزار و ارعاب فعالان زن در ایران هم پایان بده. در این بیانیه از جمهوری اسلامی خواسته شده فوراً درباره گزارش‌ها از شکنجه این زندانی برای اعتراف اجباری، محرومیت عزیزی از ملاقات با خانواده و حق انتخاب وکیل و محاکمه غیر منصفانه او تحقیق کنند. سازمان همبستگی ملی برای ایران تجمع اعتراضی در واکنش به حکم اعدام در مقابل دفتر حافظ منافع جمهوری اسلامی در واشنگتن دی سی قرار برگزار کنه. همزمان در داخل ایران هم اعتراض به این حکم جریان داره. هادی قائمی، مدیر کارزار حقوق بشر ایران از نیویورک به ما پیوسته. آقای قائمی، چقدر میشه امیدوار بود که این فشارها تأثیری بذاره روی رویکرد جمهوری اسلامی؟
بله، با سلام خدمت شما و بینندگان عزیزتان. این حکم اعدام بسیار تکان دهنده است و باید با صراحت و قدرت در مقابل اون ایستاد. من خیلی خوشحالم که تلاش‌های درون ایران و در سطح بین‌المللی در جریان هست، اما همچنین امیدوارم که تمامی هموطنان ما درون کشور به این کمپین اعتراضی بپیوندند. الان نباید فقط سازمان‌های حقوق بشری و فعالان مدنی باشند، بلکه تمام نیروهای سیاسی، اجتماعی، هنرمندان همه باید به این اعتراض بپیوندیم و همچنین به یاد داشته باشیم که حافظه تاریخی ما از دهه 60 میدانیم که روند جمهوری اسلامی برای این اعدام‌ها چیست و برای همین هست که این اولین حکم اعدام یک زن زندانی سیاسی زندانی در 14 سال اخیر هست و میتونه سرآغاز اعدام‌های بسیار گسترده باشه. پس من امیدوار هستم که اگه همه دست به دست هم بدهیم و متحد باشیم بتونیم از اجرای این حکم جلوگیری کنیم. آیا سیگنال هایی از ایران دیدید و شنیدید که این امیدواری رو کمی پررنگ‌تر بکنه؟ من تنها میتونم به نمونه های اخیری بگم که خب بودن کسانی که شهرت داشتند و به حکم اعدام محکوم شدن، با اعتراضات جهانی تونستیم جلوی اون رو بگیریم. اما به یاد نبریم که الان ما در موقعیت بسیار بحرانی و تاریخی قرار داریم. الان تمام اخبار دنیا و برنامه خود شما در مورد احتمالاتی هست که در سطح بین المللی گفتگوها و ملاقات‌هایی با حکمرانان ایرانی ایجاد داره میشه و ما باید مطمئن بشیم که این توافقات یا هر گونه مذاکره و گفتگو محدود به مسئله هسته‌ای یا معاملات منطقه‌ای نباشه، بلکه منافع مردم ایران من جمله جلوگیری از سرکوب خشنی که حکومت داره به خرج میده و این اعدام یه نمونهش هست، سرلوحه اون هم در رسانه ها باشه و هم سیاستمداران در قبال اون جبهه‌گیری کنند. اگر ما بتونیم در سطح بین‌المللی و داخلی این مسئله رو پرنقش کنیم، من مطمئنم که میتونیم جمهوری اسلامی رو به عقب برونیم، چرا که همونطور که همه قبول دارن در ضعیف‌ترین حالت تاریخ معاصر خودش قرار داره. ممنونم از شما هادی قائمی، مدیر کارزار حقوق بشر ایران از نیویورک. ممنون. سیامک آرام، تحلیلگر سیاسی و مدرس دانشگاه هریسبرگ هم از استودیو ما در واشنگتن به ما پیوسته اشاره کردم آقای آرام که سازمان شما هم به فراخوانی داده برای یک تجمع اعتراضی فردا. چرا چنین فراخوانی دادید و امیدتون چه است از این اجتماع؟ اهمیت مسئله است. مهمان قبلی شما اشاره کردن در تمام خبرها و فضای مجازی هم این مسئله مطرح هستش. جمهوری اسلامی در واقع به خاطر یعنی تمام تحرکات جمهوری اسلامی، واکنشاش به مسائل خارجی و اتفاقات داخلی رو باید از درون نارضایتی‌ها، حجم نارضایتی‌ها و اعتراضات در داخل ایران ارزیابی کرد. اون چه که الان جمهوری اسلامی داره در مناسبات خارجیش و حتی مسائل داخلی دنبال میکنه به خاطر اون اتفاقی که داخل داره میفته. برای اینکه بتونه مسئله داخل رو به گمان خودش حل بکنه، یکی از راه‌ها تشدید سرکوب و اعدام مخالفین و در واقع مخالفان سیاسی در داخل کشور هست. تا خارج از کشور هم فعال هست برای فشار به مخالفین، اما عمدتاً مسئله اعدام رو جمهوری اسلامی که یک اقدام غیر انسانی هست که اساساً باید در ایران برای همیشه حذف بشه، اون رو دنبال میکنه که بتونه فشار بیاره به مخالفان که این جنبش رو متوقف کنه، مجموعه اعتراضات و نارضایتی ها رو متوقف بکنه. برای همین برای به خصوص ما که خارج از کشور هستیم یک وظیفه است که هم صدای خانواده ها و معترضین در داخل ایران رو در خارج از کشور بازتاب بدیم و هم از ابزارها امکاناتی که داریم برای فشار به جمهوری اسلامی استفاده بکنیم که نتونه این احکام قرون وسطایی و ضد انسانی رو دنبال کنه. برای فردا برنامه‌تون دقیقاً چه است؟ فردا
در واقع وسط روز هست، وسط هفته، اما حتی شرایط آب و هوایی هم ممکنه یاری نکنه، اما به دلیل ضرورت و اهمیت این مسئله در ساعتی که تردد به دفتر نمایندگی جمهوری اسلامی در واشنگتن دی سی بیشتر هست، اونجا قرار هست که تجمعی برگزار بشه اعتراضی نسبت به این احکام اعدام، چون فقط خانم پخشان عزیزی نیست، لیست در واقع مفصلی هست از افرادی که جمهوری اسلامی سعی داره اونها رو در واقع با اجرای احکام اعدام در واقع اون افراد و کسایی که حول این شبکه مخالفین هستن رو بتونه به عقب بزنه. فردا از جمله یکی از آسیب دیدگان چشمی هم خانم مرسده شاهینکار هم به صورت حضوری در این برنامه خواهند بود. یک مجموعه‌ای هست این اعتراضات در واشنگتن دی سی که همچنان صدای داخل رو انعکاس میده. به اینم باید توجه کرد که همزمان که این اعتراضات وجود داره، در سنندج وجود داشته، در داخل ایران، در خارج از کشور، روزهای قبل و روزهای آینده هم اعتراضاتی خواهد بود. ارتش سایبری جمهوری اسلامی هم فعال هست. همون اتهامات که قابل راستی آزمایی هم نیستش، احکام هم عادلانه نیست، چون اساساً پروسه در واقع عادلانه‌ای برای این دادگاه‌های متهمین دنبال نشده. همون اتهاماتی که جمهوری اسلامی در واقع در علیه این افراد داره اعلام میکنه رو همون اکانت‌ها، همون افراد و همون فعالین به اشکال مختلف در داخل و خارج از کشور هم دارن انعکاس میدن. باید به این توجه کرد که ما اساساً کاری نداریم که احکام اتهاماتی که جمهوری اسلامی بین افراد زده یا گرایشات سیاسیشون چیه. فارغ از این مسئله، هر کس که حکم غیر انسانی اعدام براش صادر شده، ما باید به این حکم اعتراض کنیم و تا جای ممکن از اجرای اونها جلوگیری بشیم. ممنونم از شما. سیامک آرام، تحلیلگر سیاسی و مدرس دانشگاه هریسبرگ از استودیوی ما در واشنگتن دی سی. همین الان که داریم صحبت میکنیم، جو بایدن رئیس جمهوری آمریکا در کاخ سفید داره در مورد توافق آتشبس بین اسرائیل و حماس صحبت میکنه. آقای بایدن در لحظات گذشته گفته بعد از 15 ماه از شروع درگیری ها با حماس، حالا هم حماس ضعیف‌تر شده، هم رهبر این گروه کشته شده و هم جمهوری اسلامی به شدت در منطقه تضعیف شده. در لبنان هم او اشاره کرده که الان شرایط بسیار تغییر کرده و فرصتی پیش آمده برای نجات یافتن مردم حزب الله از چنگال مردم لبنان از چنگال حزب الله. طبیعتا اشاره او به انتخاب رئیس جمهوری جدید این کشور هستش که بعد از مدت‌ها صورت میگیره. گفته در سوریه هم یک فرصتی برای یک سوریه آزاد بعد از سرنگونی بشار اسد به وجود آمده و از اسرائیل و کشورهای عرب منطقه از جمله عربستان سعودی تقدیر کرده برای کمک‌هایی که برای رسیدن به این توافق جدید صورت گرفته. میدونید که داره آقای بایدن الان این سخنرانی رو در کاخ سفید در کنار، همطور که میبینید، کامالا هریس معاون رئیس جمهوری و آنتونی بلینکن وزیر خارجه انجام میده. اما آقای ترامپ که 5 روز دیگر در همین واشنگتن دی سی مراسم تحلیفش اجرا خواهد شد، تا اندازه زیادی اعتبار این توافق بین حماس و اسرائیل رو متوجه خودش میدونه. بسیاری معتقدن که فرستاده ویژه او به اسرائیل بوده که موفق شده تا آقای نتانیاهو رو قانع بکنه تا این توافق آتش بس که در نتیجه او گفته میشه اسرائیل تا اندازه زیادی از داخل غزه خارج خواهد شد و همینطور دست کم 33 زندانی یا گروگانی که در دستان حماس هستند طی 6 هفته آزاد خواهند شد. نتیجه تلاش‌های دیپلماتیک آقای ترامپ بوده. رئیس جمهوری آمریکا جو بایدن رو می‌بینید که در کاخ سفید داره در مورد توافق آتشبس بین حماس و اسرائیل صحبت میکنه و الان هم داره به پرسش‌های بعضی از خبرنگاران پاسخ میده. 4-5 روزی بیشتر از دولت او باقی نمانده. طبیعتا او هم داره تلاش میکنه در این روزهای پایانی زمامداریش در واشنگتن دی سی اعتبار این توافق رو متوجه خودش بدونه. در 14 ماه گذشته بسیاری از کشورها از جمله ایالات متحده آمریکا، از جمله مصر، قطر، امارات، عربستان سعودی تلاش کردند تا این توافق صورت بگیره و حالا در آستانه تغییر دولت در واشنگتن دی سی به نظر میرسه که اسرائیل و حماس به یک توافق آتشبس تاریخی دست پیدا کردن. هرچند همونطور که بعضی از کارشناسان ما امشب در برنامه هم گفتن، نگرانی‌های زیادی در مورد
تداوم این آتش‌بس وجود داره و اینکه چقدر میتونه در هفته‌های پیش رو این آتش‌بس شکننده باشه. همطور که پیشتر بهتون گفتم دست کم 33 گروگان بالای 50 سال زن و مرد و نظامی و غیر نظامی قرار هست طی 6 هفته آینده آزاد بشن. اجازه بدید برنامه رو با همین تصاویر زنده از کاخ سفید و سخنرانی جو بایدن در کاخ سفید به پایان ببریم و ممنونم که بیننده برنامه 24 امشب بودید.